درود دوستان، داستان یا افسانه‌ای که میخوایم براتون نقل کنیم داستان اقبال و گربه ایرانی از افسانه‌های کهن فارسی است که بسیار شنیدنی است و با هم میشنویم. فقط قبلش اگر تمایل داشتید لایک کنید و با نظرات خودتون ما رو راهنمایی کنید. متشکریم. در شهر نیشابور پیرزنی بود فقیر و تنگدست که پسرخوانده‌ای داشت به نام اقبال. پیرزن بعد از مرگ شوهرش تنها یک دلخوشی داشت و آن وجود اقبال بود. با ذوق و شوق برای او غذا می‌پخت، رختش را بیشست و اتاقش را رفت و روب می‌کرد. حاضر بود از صبح تا شب کار کند و زحمت بکشد تا اقبال آرام و آسوده باشد. اما در آن ایام بیشتر مردم نیشابور فقیر بودند و بیچیز و آن پیرزن هم روز به روز فقیرتر می شد. اقبال هم کار و کسب درست حسابی نداشت تا آنکه یک روز اقبال به فکر افتاد به سفر کشمیر برود و در آنجا پول پارو کند. در آن روزگار مثل امروز مردم فقیر برای خودشان داستان‌های و حکایاتی می‌ساختند و با آب و تاب برای همدیگر نقل می‌کردند. اقبال هم از زبان دیگران شنیده بود که کوچه‌های و خیابان‌های کشمیر را با طلای و نقره و جواهر فرش کردند و هر بیگانه‌ای که پایش آنجا برسد اجازه دارد که چند تا کیسه خیلی بزرگ بردارد و همه را از طلای الماس و یاقوت و زمرد پر کند و به شهر و دیار خودش برگردد و تا آخر عمر آرام و آسوده زندگی کند. حتی شنیده بود که در کشمیر دیوار خانه ها از طلاست و در و پنجره ها را با الماس و یاقوت می پوشنند. مردم در ظرف طلا غذا می خورند و خرده های طلا را از کف اتاقها با جارو می روبند و توی آشغالدونی می ریزند. اقبال هم عزمش را جذب کرده بود که به کشمیر برود و چند تا کیسه پر از طلای جواهر با خودش بیاورد و مادرخوانده‌اش را از فقر و تنگدستی نجات دهد. اما نیشابور کجای و کشمیر کجا؟ راه دور و درازی بود و این سفر پرخطر برای جوانی مثل او که کم تجربه بود و جثه کوچک و ضعیفی داشت آسان نبود. اما اقبال جوان شجاعی بود و از خطر نمی ترسید. وانگهی او مال و ثروتی نداشت که از راهزنهایی که در کوه و کمر در کمین نشسته بودند بترسد. فقط ترس از حمله گرگ و کفتار را داشت که برای دفاع از خود شاخه بزرگی از یک درخت کهنسال را برید و چوب دستی محکمی درست کرد. و یک روز صبح چوب دستیش را به دست گرفت و کوله بارش را به دوش انداخت و به مادرخوانده‌اش گفت که می‌خواهد به کشمیر برود و چند کیسه را پر از طلا و جواهر کند و بیاورد. پیرزن که می‌ترسید اقبال در این سفر طعمه گرگ و پلنگ شود، گریه و زاری کرد و التماس کرد که با فقر بسازد و از این سفر چشم‌پوشی کند. اما اقبال زیر بار نرفت. پیرزن هم ناچار تسلیم شد و چند دانه نان خشک و کمی پنیر و خرما را که در خانه بود در کوله بار او گذاشت و در حق او دعا کرد. اقبال به راه افتاد. اقبال چند شبانه روز در کوره راه‌ها سرگردان بود تا آنکه کاروانی را از دور دید و در کنار جاده ایستاد تا کاروان رسید. سالار کاروان وقتی این جوان لاغر و ضعیف را با چوب دستی و کوله بار دید مقصدش را پرسید. اقبال گفت که قصد کشمیر را دارد. سالار کاروان دلش به حال او سوخت و گفت جوان، از اینجا تا کشمیر راه زیادی است، اما تو شانس آورده ای که ما به کشمیر می رویم. من تو را همراه خودم می برم و باید تو از اینجا تا کشمیر در خدمت سرپرست های کاروان باشی و در بستن و باز کردن بار و کارهای دیگر به دوستان ما کمک کنی.
اقبال خوشحال شد و با آن کاروان همراه شد و هر کاری از او میخواستند با روی خوش انجام میداد و سالار کاروان از او راضی بود. و یک شب که از او پرسید برای چه منظوری به کشمیر می روید، اقبال گفت که چند کیسه بزرگ با خودم آوردم که پر از طلا و جواهر کنم و زود به نیشابور برگردم. سالار کاروان لبخندی زد و چیزی نگفت و کاروان همچنان میرفت و پیش میرفت و از کوه و کمر و دره و تپه و بیابان و حاشیه جنگل میگذشت تا آنکه بعد از هفته ها کاروان در مرکز کشمیر بار انداخت و اقبال از سالار کاروان خداحافظی کرد و کیسه هایش را از کوله بار درآورد و دوان دوان رفت تا رسید به کوچه ها و خیابان های آن شهر. ولی وقتی به اطراف نگاه کرد از تعجب خشکش زد. در خیابان های کشمیر نه از طلا اثری بود و نه از جواهر خبری. کوچه ها و خیابان های آنجا درست مثل کوچه ها و خیابان های بقیه شهرها بود. به ساختمان های دور بر نگاه کرد، به در و دیوار خانه ها نگاه کرد، ولی هیچ چیز غیر عادی ندید. نه دیوارها از طلا درست شده بودند و نه ساختمان ها. در و پنجره ها هم نه الماس نشان بودند و نه یاقوت نشان، بلکه همه از چوب درست شده بودند و بعضی از درهای و پنجره ها هم شکسته و رنگ رو رفته بود و خیلی هم بد منظره. مبهوت شده بود. یک مشت توی مغز خودش میکوفت، یک مشت به در و دیوار و اصلا نمیدانست که چه باید بکند. آن همه گرفتاری برای خودش درست کرده بود و حالا رسیده بود به کشمیر و میدید که اینجا هم مثل بقیه شهرهاست و تنها تفاوتش با نیشابور این بود که نیشابور شهر دیار او بود و در اینجا غریبه بود. تا مدتی گیج و منگ بود، بی منظور و بی هدف و بی آنکه جایی و کسی را بشناسد توی کوچه و خیابان‌ها راه میرفت تا آنکه خسته شد و روی سکوی دم در یک خانه خیلی بزرگ نشست. آنقدر خسته بود که حالش را نمیفهمید. روی همان سکو خوابش برد. یک وقت متوجه شد که یک نفر او را تکان می‌دهد. چشمش را باز کرد، مرد بد قیافه‌ای را دید که سر او داد می‌کشید و به او ناسزا می‌گفت که چرا روی سکوی دم در آن خانه خوابیده. و اقبال هرچی به این مرد می‌گفت که غریب است و کسی کاری ندارد، او دست بردار نبود. اما اقبال که گیج و خسته بود و نمی‌دانست به کجا برود و چه کند، و آن مرد که نامش سابو بود و آشپز آن خانه بزرگ بود، وقتی دید که با فحش و ناسزا نمیتواند او را از روی سکو بلند کند، رفت چوب درازی با خودش آورد و با چوب توی سر اقبال بیچاره میکوفت. در همین گیر و دار لعل صاحب آن خانه بزرگ که آدم خوب و خوش قلبی بود از راه رسید و چشمش که به این منظر افتاد دلش برای اقبال سوخت و چوب را از دست سابوی آشپز گرفت و او را از کتک زدن یک جوان بیگناه ملامت کرد و از اقبال پرسید که کیست و چه کار میکند. سابو جلو دوید و گفت ارباب، دلتان برای این جوان نسوزد، او برای دزدی آمده. چند ساعت است روی این سکو خوابیده و منتظر فرصت است که وارد خانه شود و چیزی بدزدد. لعل او را کنار زد و گفت بگذار این جوان بیچاره حرفش را بزند. اقبال سر و صورت خون‌آلودش را پاک کرد و برای لعل داستان خود را شرح داد. اقبال قیافه نجیب و مظلومی داشت. لعل وقتی داستانش را شنید گفت اقبال، حالا که دیدی خیابان‌های کشمیر را با طلای جواهر فرش نکردند، چاره‌ای نداری جز این که کاری پیدا کنی که از گرسنگی و درماندگی تلف نشوی. فعلا به خانه ما بیا و در آشپزخانه نزد سابو مشغول کار شو تا ببینم چه می شود. سابو اخلاق تند و تیزی دارد اما آشپز خوبی است. سابو باز هم جلو دوید و گفت ارباب، چطور ندیدی و نشناخته به این جوان اطمینان میکنید و او را به خانه خودتان راه میدهید؟ لعل گفت
از ظاهر و قیافه او پیداست که دروغگو و حقه‌باز نیست. او را به آشپزخانه ببر و از هر جهت مراقب او باش. اقبال بینوا از همان روز زیر دست سابو در آشپزخانه مشغول کار شد. سابو خادم بیرحمی بود، سخت‌ترین کارها را به عهده او گذاشت و به هر بهانه سر و داد می‌کشید و گاهی با چوب بلندش توی سر و صورت او می‌کوفت. از همه بدتر این که وادارش کرده بود شبها در انباری نزدیک آشپزخانه بخوابد که مرکز تاخت و تاز موشها بود و اقبال از ترس موشها جرأت نمی‌کرد تا صبح چشم روی هم بگذارد و لحظه‌ای بخوابد. و به این ترتیب از صبح زود که کار در آشپزخانه را شروع می‌کرد خواب‌آلود بود و سابو بهانه به دست می‌آورد و هر ساعت به شکلی اذیتش می‌کرد. و کم کم اقبال متوجه شده بود که اگر به همین شکل پیش برود به زودی از پا در می آید و سلامت خود را دست خواهد داد. اما در میان اهل خانه نرگس دختر ارباب از همه دلسوزتر و مهربانتر بود و چون گاه گاهی برای سرکشی به آشپزخانه می آمد متوجه وضع و حال اقبال شد و با صراحت به سابو گفت که حق ندارد این جوان را کتک بزند. از آن به بعد سابو کمتر او را کتک میزد، اما عیب کار این بود که موشها توصیه هیچ کس را قبول نمی کردند. و این بار هم نرگس بود که متوجه شد اقبال همیشه خواب‌آلود است. و یک روز علت را پرسید و اقبال داستان موشها را برای او شرح داد. نرگس خندید و همان روز چند سکه به او داد و گفت روزهای دوشنبه در محله ما بازاری هست که در آن همه چیز پیدا می شود. فردا دوشنبه است، به این بازار برو، در گوشه از این بازار هر جور حیوانی را می فروشند. شاید بتوانی گربه خوب و زرنگی پیدا کنی که تو را از شر موشها نجات بدهد. اقبال روز بعد به آن بازار رفت. بازار روزی به این بزرگی در تمام عمر ندیده بود. هر کس هر چه لازم دانست از مروارید و الماس گرفته تا منقل حلبی و کاس و بشقاب شکسته در آن بازار پیدا می‌کرد. در یک گوشه مخصوص خرید و فروش جانوران اهلی و وحشی بود و اقبال به چشم خودش دید که چند نفر به بازار آمده بودند تا برای اربابشان فیل بخرند و در میان فیل‌ها یک فیل را که خرطوم بسیار درازی داشت انتخاب کرده بودند و بر سر قیمت آن با فروشنده چانه می‌زدند. و ما در همین گوشه جایی بود برای خرید و فروش سگ و گربه. اقبال در میان گربه ها ناگهان چشمش به گربه سفید و بسیار قشنگ افتاد که موهای بسیار بلندی داشت و با چشمان براق و قهوه‌ای رنگش به او نگاه میکرد. فروشنده وقتی متوجه شد که اقبال با آن گربه چشم دوخته جلو آمد و برای او شرح داد که این گربه از نژاد بسیار والای گربه های ایرانی است که در دنیا نظیرشان پیدا نمی شود. و اقبال هم تردید را کنار گذاشت و هرچه پول داشت به فروشنده داد و گربه ایرانی را خرید و با خود به خانه آورد و آن را به خوابگاه وحشتناک خود برد و در آنجا رهایش کرد و به آشپزخانه رفت و مشغول کار شد. آن روز خانواده لعل چند دسته مهمان داشتند و کار آشپزخانه معمولاً در چنین روزهایی خیلی زیاد بود. اقبال فرصت سرخاراندن نداشت، تا غروب آفتاب این طرف آن طرف می‌دوید. سابوی آشپز هم در هر فرصت به او نیشی می‌زد و ناسزایی می‌گفت. و اقبال که دیگر با این وضع عادت کرده بود دندان سر جگر می‌گذاشت و حرفی نمی‌زد. و هرچه بود آن روز هم گذشت و مهمان‌ها آمدند و رفتند و اقبال بعد از آنکه ظرف‌ها را شست و کار آشپزخانه را تمام کرد به خوابگاه خود رفت و ظرفی که پر کرده بود از گوشت مرغ و بوقلمون و بره جلوی گربه ایرانی گذاشت. ولی گربه اصلا لب به آن نزد. اقبال تعجب کرد که چرا گربه ایرانی چیزی نمیخورد. اما با خودش گفت که شاید این گربه غذای مخصوصی میخورد که من خبر ندارم. با این حال آنقدر خسته بود که فکرش درست کار نمیکرد. با لباس توی رخت خواب افتاد و به خواب رفت. در روشنایی کمرنگ سحر از خواب بیدار شد و به اطرافش نگاه کرد.
منتظر بود که موشها بیایند و از سر و روی او بالا بروند، ولی هرچه صبر کرد از موشها خبری نبود. هیچ گونه سرصدایی در خوابگاهش نبود. مثل اینکه جست و خیز موشها تمام شده بود. سرش را بلند کرد و به اطراف نگاه کرد. همه جا امن امان بود و در کنار بالش او گربه سفید ایرانی خوابیده بود و خورخور ملایمی میکرد. اقبال هنوز حقیقت را باور نمیکرد. از جا بلند شد و همه جا را وارسی کرد. همه چیز مرتب و منظم بود. حتی رد پای یک موش را پیدا نکرد و تازه میفهمید که چرا دیشب گربه سفید ایرانی به آن همه گوشت مرغ و بوقلمون یک نگاه هم نینداخته بود. چون با گوشت لذیذتری خودش را سیر کرده بود. بله، با گوشت موشها. از آن شب به بعد اقبال دیگر از موشها ترس نداشت. روزها در آشپزخانه زحمت میکشید و زخم زبان اخلاق تند و زننده سابو را تحمل میکرد. ولی در عوض شبها آسوده میخوابید. و به این ترتیب روزهای و هفته‌ها گذشت و اقبال با اینکه برای مادر خوانده‌اش دلتنگی میکرد، ولی دلش نمیخواست با دست خالی به نیشابور برگردد و شاهد فقر و بینوایی پیرزن باشد و چاره‌ای جز صبر و تحمل نداشت. و زندگی او در آن خانه بزرگ و در کنج آشپزخانه میگذشت تا اینکه روزی از روزها ناخدا دلاور به آن خانه آمد. آنطور که خدمتکاران میگفتند ناخدا دلاور هر سال بیامد و هر کس جواهر یا طلا یا چیز قیمتی داشت به او میسپرد و ناخدا که با کشتی بزرگ خود به سواحل آفریقا میرفت این چیزها را به قیمتهای بسیار خوب به ثروتمندان آن حدود میفروخت و در بازگشت 90% از این مبلغ را به صاحب جنس میداد و 10% را برای خود و کارگران کشتیش برمی‌داشت. و ناخدا دلاور آنقدر شریف و درست کار بود که همه به او اعتماد داشتند و قیمتی ترین جواهرات را با خیال آسوده به او می‌سپردند. آن روز هم ورود ناخدا به خانه آقای لعل همه را به تکاپو انداخته بود. هر کس از گوشه‌ای می‌دوید و چیزی را می‌آورد و به ناخدا می‌سپرد. اما اقبال آن روز هم افسرده و درمانده در گوشه آشپزخانه مانده بود و ظرفها را می‌شست و در شوق و شادی دیگران شریک نبود و هیچ کس هم به فکر او نبود غیر از نرگس دختر ارباب که دلش برای او می‌سوخت. و آن روز هم به آشپزخانه رفت و گفت اگر چیزی دارد به ناخدا بسپارد تا برای او بفروشد. اقبال که چیزی با ارزشی نداشت با غم و غصه به او نگاهی کرد و حرفی نزد. اما نرگس کمی فکر کرد و گفت اقبال آن گربه ایرانی را بیار و به ناخدا بسپار. اقبال گفت نرگس خانم سر به سرم نگذارید. ولی نرگس اصرار کرد و گفت شاید در آنجا این گربه قشنگ خریداران خوبی داشته باشد. اقبال هنوز تردید داشت و پیش خود فکر میکرد که اگر گربه را از خود دور کند دوباره لشکر موشها به خوابگاه او هجوم میآورند. نرگس فکر او را خواند و گفت از موشها ترس نداشته باش. فردا روز دوشنبه است. میتوانی از بازار روز گربه دیگری بخری و بیاری که با موشهای خوابگاه تو در بیفتند. اقبال تسلیم نظر او شد و گربه سفید ایرانی را بغل کرد و برد و به ناخدا سپرد. همه اهل خانه می خندیدند و فکر می کردند که اقبال می خواهد با ناخدا شوخی کند که گربه‌اش را برای سفر به آفریقا به ناخدا سپرده. ولی ناخدا که مرد خوب و با ادبی بود چیزی نگفت و گربه ایرانی را همراه با چیزهای قیمتی که خانواده لعل و خدمتکارانش به او سپرده بودند با خود برد. و روز بعد اقبال به بازار رفت و گربه سفید و قشنگی خرید که درست شکل و شمایل گربه‌ای بود که به آفریقا رفته بود. و این گربه هم از همان نژاد ایرانی بود و موهای بلند و سفید و چشمهای براق داشت و مثل او در جنگ با موشها بیرحم بود. و به همین علت بعد از مدتی اقبال گربه اول را فراموش کرد و به زندگی عادی خود در آن خانه ادامه میداد.
و هیچ گونه امیدی نداشت که روزی دستش به جایی بند شود و کار و شغل مناسبی پیدا کند که بتواند پول زیادی پسنداز کند و به نیشابور برگردد. قضیه گربه و ناخدا دلاور و سفر آفریقا هم کم کم فراموش شد و در خانه لعل هیچ کس از این چیزها حرفی نمیزد. هرچند که اقبال خیالش از طرف موشها آسوده شده بود، ولی از دست سابوی آشپز دلش خون بود. روزی نبود که این آدم بد اخلاق به بهانه‌ای سر او داد بکشد و زخم زبانی به او نزند. تنها دلخوشیش این بود که سابو با او فحش میداد، ولی از ترس نرگس دختر ارباب کتکش نمیزد و به این ترتیب هفته‌های و ماه‌ها گذشت. تا اینکه روزی از روزها اقبال از خدمتکاران خانه شنید که ناخدا دلاور از سفر آفریقا برگشته. آن روز قرار است به آنجا بیاید و همه بی‌صبرانه در انتظار او بودند. تا آنکه انتظارها عصر آن روز به سر آمد و ناخدا دلاور به آنجا آمد و 2 نفر از کارگران کشتی هم همراه او بودند که چند کیسه بزرگ روی دوش هر کدام از آنها بود و همه با تعجب به آن 2 کارگر و کیسه هایی که آورده بودند نگاه می‌کردند و کنجکاو بودند که زودتر از قضایا سر در بیاورند. آقای لعل و همسرش و همه خدمتکاران دور ناخدا دلاور جمع شدند و به او خوش آمد گفتند. ناخدا از همه آنها تشکر کرد و صندوقچه‌ای را باز کرد و نام یک اهل خانه را که چیزهایی به او سپرده بودند خواند و به هر کدام چند سکه طلا داد و گفت که این سکه ها در بهای آن چیزهایی است که به من دادید. و همه اهل خانه و به خصوص خدمتکاران از معامله با ناخدا دلاور خوشحال شده بودند. آقای لعل وقتی ناخدا دلاور سهم هر کس را به دست او داد از او پرسید: ناخدا، آن کیسه های بزرگ که آن 2 کارگر با خودشان آوردند مال کیست؟ ناخدا گفت: اول به من بگویید آن شاگرد آشپز که اهل نیشابور بود کجاست تا بعد جوابتان را بدهم. آقای لعل گفت: حتما منظورتان اقبال است. او از آشپزخانه بیرون نیامده. پیش خود حساب می کند گربه او قدر و قیمتی نداشته که بیاید و از شما چیزی مطالبه کند. ناخدا دلاور گفت: زود 1 نفر برود و او را بیاورد. 2 نفر از خدمتکاران همراه نرگس به آشپزخانه رفتند و او را نزد ناخدا دلاور آوردند. اقبال با خجالت سرش را زیر انداخته بود. جرأت نمی‌کرد در چشم‌های ناخدا نگاه کند. ناخدا وقتی چشمش به او افتاد گفت: بی خود و بی جهت نیست که نام تو اقبال است. اقبال، این کیسه ها که می‌بینی پر است از نقره و طلا و چیزهای بسیار قیمتی و همه آنها مال توست و چند کیسه دیگر هم پر است از این جور چیزها که فردا صبح کارگران من میآورند و به تو تحویل میدهند. نرگس گفت: ناخدا دلاور، شاید قصد دارید با اقبال شوخی کنید. این روزها اوقات اقبال خیلی تلخ است و برای شوخی آمادگی ندارد. ناخدا دلاور گفت: نرگس خانم، من قصد شوخی ندارم و در عمرم به کسی دروغ نگفتم. قضیه از این قرار است که ما در این سفر در سواحل آفریقا با رئیس قبیله‌ای آشنا شدیم که ثروتش حد حساب نداشت و هرچه با خودمان برده بودیم همه را برای خودش و افراد قبیله‌اش خرید و شبی ما را مهمان کرد. آن شب در ضمن گفتگو برای ما شرح داد از همه نعمت‌های دنیا برخوردار است، اما یک غصه بزرگ دارد. پرسیدیم که غصه بزرگ او چیست؟ گفت: در اطراف ما موش فراوان است و شبها در چادر خواب من موشها 1 لحظه راحتم نمی‌گذارند و بعضی از شبها تا صبح 1 آن خواب به چشمم نمی‌رود. وقتی این داستان را شنیدم، صبح روز بعد گربه ایرانی را برای او بردم و گفتم: این حیوان را امشب در خوابگاه خود نگه دارید و فردا نتیجه را به ما بگویید. آن رئیس قبیله که تا حال گربه ندیده بود با تعجب و ناباوری گربه را به یکی از خدمتکاران خود سپرد و قول داد که آن شب حیوان را به خوابگاه خود ببرد.
اما برای ما کاری پیدا شد که چند روزی نتوانستیم سراغ او برویم، تا آنکه 1 هفته بعد برای خداحافظی نزد او رفتیم. چشمهایش از خوشحالی برق میزد و گفت که چندین روز بود که منتظرتان بودم. نمیدانید این گربه ایرانی چه خدمت بزرگی به ما کرده که شرحش با هیچ زبانی امکان ندارد. من و همراهانم 1 ساعت در حضور رئیس قبیله بودیم و او با شوق و ذوق برای ما شرح میداد که گربه ایرانی چنان زهر چشمی از موشها گرفته که حتی یکی از موشها جرأت ندارد به خوابگاه نزدیک شود. و ما در موقع خداحافظی رئیس قبیله مقدار زیادی طلا و نقره و چیزهای قیمتی به ما داد که به صاحب این گربه ایرانی برسانیم. و ما 1 قسمت از آن را در این 2 کیسه ریختیم و بقیه را هم فردا صبح کارگران من می آورند و تحویل دوست عزیزمان اقبال خواهند داد. اقبال وقتی این داستان را شنید از شدت شوق به گریه افتاد و چند دقیقه‌ای گذشت تا توانست بر خود مسلط شود و حرفی بزند. همه دور او جمع شده بودند و می‌خواستند بدانند که او می‌خواهد با این همه طلا و نقره و چیزهای قیمتی چه کند و چه نقشه‌ای برای زندگی آینده‌اش دارد. اقبال گفت: این چیزها مال من نیست، همه آنها مال نرگس خانم است. چون نرگس خانم پول خرید این گربه را به من داد و نرگس خانم بود که مرا تشویق کرد که گربه را به ناخدا دلاور بدهم. نرگس از او تشکر کرد و گفت: این گربه ایرانی مال تو بود و همه چیزها مال توست. تو به کشمیر آمده بودی که با چند تا کیسه پر از طلا و جواهر به نیشابور برگردی و چه خوب شد که تو به آرزویت رسیدی. اقبال چند روز بعد همراه یک کاروان بزرگ به نیشابور برگشت و بقیه عمر را به راحتی گذراند. قصه ما به سر رسید. امیدواریم که قصه های شما هم به سر برسه. حق یارتان.